مردی 70 ساله با زن 20 ساله ازدواج کرد. 1 سال بعد از عروسی به بیمارستان آمدند. مرد با غرور پسر تازه متولد شدهش را در آغوش گرفته بود. پرستار پرسید: آقا این بچه مال شماست؟ پیرمرد سینه‌اش را جلو داد. معلومه که بله، موتورم هنوز کار میکنه. 2 سال بعد همان پرستار دوباره آنها را دید. 1 نوزاد دختر دیگر. پرستار پرسید: مال شماست؟ پیرمرد خندید. بله، موتورم بهتر از همیشه داره کار میکنه. 2 سال بعد از آن این بار زن تنها به بیمارستان آمد. 1 نوزاد پسر سالم دیگر. چند ساعت بعد بالاخره پیرمرد خسته و کوفته وارد شد. درست بیرون اتاق زایمان ایستاد و همان پرستار را دم در دید. پرستار لبخندی زد و گفت: تبریک میگم، یه بچه دیگه. این یکی هم مال شماست؟ پیرمرد از کوره در رفت. چند بار باید بهت بگم، موتورم هنوز کار میکنه. پرستار آهسته سر تکان داد و گفت: شاید حق با شما باشه آقا، اما این دفعه بچه سیاه به دنیا اومده. انگار یکی دیگه پشت فرمون بوده. فقط چون موتور روشنه دلیل نمیشه که فقط تو کلیدشو داشته باشی.